درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان نزدیک بیننده این برنامه هستین. امروز یک شنبه 28 دی ماه برابر با 18 ژانویه 2026 میلادی است. این برنامه رو تقدیم حضورتون میکنم به خاطر شرایط خاصی که وجود داره الان در ایران. میدونید که اینترنت بیشتر حدود یک هفته است که کلا قطعه و خود این نشون میده که چقدر حالت یعنی جمهوری اسلامی در چه شرایط اضطراری قرار داره که یک هفته است حاضر نشده اینترنت رو وصل بکنه، با اینکه هزینه اقتصادی سنگینی داره برای خودش، ولی همچنان چون معمولا قبلا مثلا یه روز دو روز قطع میکردن، ولی همچنان این قطعی اینترنت ادامه داره. از اون ور کشتاری که در ایران شده بی سابقه است، شاید در تاریخ دنیا مثالش خیلی کم بشه پیدا کرد که در 2 روز مثلا 20,000 نفر آدم کشته باشن و خود دولت هم قبول میکنه، حالا با یه بهانه های خیلی مسخره‌ای به اسم اینکه اینها مأمور موساد بودن یا اینها خودشون تظاهر کنندگان میکشتن، در صورتی که روز بعدش مثلا روزش دوشنبه، فکر میکنم شنبه یک شنبهش که اومدن تظاهرات حکومتی برقرار کردن، دیگه خبری از اون ماموران موساد نبود. انگار که ماموران موساد و خصوصا تظاهر کنندگان ضد جمهوری اسلامی رو بکشن، به تظاهر کنندگان جمهوری اسلامی کار نداشتن، که همه اینا نشون میده که چقدر دروغ بود و ساختگی بود و باز هم جرئت نکردن اینترنت رو باز بکنن که خود مردم اطلاع رسانی بکنن که واقعا چه خبر بود در تظاهرات حکومتی و کیا اومده بودن توی تظاهرات. همه اینا نشانه های استیصال جمهوری اسلامی هست، از همه نظر شکست خورده. من این برنامه رو تقدیم حضورتون میکنم برای اینکه میخواستم یه سری نکاتی راجع به تجمعات ایرانیان در خارج از کشور خدمتتون عرض بکنم. دلیلش همین هستش که اسم برنامه رو گذاشتم مبارزه به ریتم هستی، که ما چی کار میتونیم بکنیم برای هموطنانمون، برای خودمون، برای اینکه هممون، چون هدف ما و هدف هموطنانمون در ایران یکی است، هممون میخوایم از شر جمهوری اسلامی خلاص بشیم، کشورمون رو پس بگیریم و یک آینده درخشان برای ایران بسازیم. این خواسته همه ایرانیان هست با هر نوع تفکری که دارن. اون کسانی که واقعا دل در گروه ایران دارن، کسانی که ایران رو دوست دارن، همین رو میخوان، غیر از این نیست. و عرضم به خدمتتون که قبل از اینکه به اون بپردازم، لازم دیدم که 2-3 تا نکته رو راجع به اینکه به هر حال خب میدونید دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا اومد یک تو اون سوشال میدیا خودش پیامی داد به نوعی به مردم ایران، به تظاهر کنندگان ایران، و یه مقداری از این از شوری که در ایران ایجاد شد برای مبارزه با جمهوری اسلامی، بخشش هم به خاطر دلگرمی بود که از جانب رئیس جمهور آمریکا مردم ایران داشتن. و خب بعدم شاهزاده رضا پهلوی هم بالاخره فراخوان دادن و خب مردم هم شعارها رو همه شنیدیم دیگه، چه شعاری میدادن در داخل ایران، و این به هر حال یک نقطه عطفی بود و برای همین الان مردم منتظرن ببینن که خب اقدام آمریکا چی هست و چرا تا الان آمریکا اقدامی نکرده. خب من اینجا نمیخوام پیشگویی کنم براتون، ولی فقط میخوام بر اساس الگوهایی که تا الان، الگوهای رفتاری که تا الان داشته این رئیس جمهور به خصوص آمریکا، که با تمام رئیس جمهوران قبلی خودش فرق داره و شاید با رئیس جمهورهای بعدی خودش هم فرق داشته باشه، ببینیم چطور رفتار کرده. به طور مشخص در مورد مادرو، نیکولاس مادرو هم حدود 2 ماه بود که این کشتی‌های آمریکایی دور و بر ونزوئلا بودن و همه منتظر بودن که این هفته حمله میکنه یا هفته دیگه حمله میکنه، ولی همینجوری وایسادن تا اینکه یه دفعه در یک عملیات چند ساعته وارد خاک، وارد پایتخت ونزوئلا شدن و رئیس جمهور ونزوئلا رو گروگان گرفتن، زندگیری کردن، زنده آوردنش بیرون. مثل بن لادن هم نبود برن بکشنش، نرفتن، زنده گرفتنش و آوردنش بیرون و الان هم نیویورک داره محاکمه میشه. و این عملیات یک درس عبرته. حالا من یه فیلمی اومده، یه ویدیویی با انیمیشنی درست شده با هوش مصنوعی و البته توضیحات خیلی دقیقی داره که چطور این عملیات انجام شده.
دعوت میکنم به همه دوستان، مخصوصا به دوستان و دشمنان، مخصوصا به دشمنان، به بسیجیان دو عالمون، کسی که هنوز چسبیدن به طناب خامنه‌ای و دارن با این طناب میرن ته شاه، که این ویدیو رو ببینن حتما تا متوجه بشن که ارتش آمریکا چه قدرتی داره. من صداش البته قطع کردم، لینک این ویدیو رو میذارم توی دیسکریپشن همین ویدیو، یعنی همین پایین توی دیسکریپشن لینک این ویدیویی که الان بخشایش رو براتون نمایش میدم رو میذارم که ببینین، که خودتون بشین، مخصوصا خب دوستانی که الان دارن میبینن اکثرا انگلیسی بلد هستن، میتونن خودشون ببینن، که بشنون، ببینن که ارتش آمریکا واقعا چه قدرتی داره. این هلیکوپترهایی که رفتن اونجا و یک وسایلی همراهشون بوده که میتونستن امواج مایکروویو بتابونن به سربازها و این باعث میشه که سربازها خونریزی داخلی بکنن، سربازانی که محافظ مادرو بودن، یا قش کنن بیفتن زمین. یک تکنولوژی جدید و خیلی پیشرفته است که انجام شده توی این عملیات. یعنی خیلی برنامه ریزی شده برای اینکه بتونن برن چطور مثلا یه دفعه تمام رادارها رو از کار انداختن و کاملا توی یک بلک آوت بودن. ارتش ونزوئلا هیچ نمیتونستن بفهمن که چه هواپیمایی چه پرنده خارجی داره وارد فضاشون میشه و هیچ کدوم از تحرکات رو تو رادارهاشون نمیتونستن ببینن، به خاطر اینکه تمام رادارها رو با یک عملیات خیلی دقیق همه رو از بین برده بودن. تمام اون نیروهایی که دور تا دور اون محل نگهداری مادرو بودن، همه اونها اونجا کشته شدن یا اینکه تحت این امواج از کار افتادن، بیهوش شدن، فلج شدن به نوعی برای چند ساعت. و بعدم هدف تیراندازی در حد 300 تیر در دقیقه، یعنی در چندین تیر در ثانیه شلیک شده بهشون و هیچ قدرت دفاعی یا برگردوندن مثلا تلافی این حمله رو نداشتن اصلا. یعنی تکون نتونستن بخورن تا اینکه رفتن اونجا و مادرو رو گرفتن اومدن بیرون. اینا همه درس عبرتی است و میخوام بگم که چقدر دقیق بوده این عملیات. خیلی عملیات دقیقی بوده، خیلی عملیات پیشرفته‌ای بوده با سلاح‌های خیلی پیشرفته. و اون چیزی که در ایران قراره انجام بشه، شما اینو باید ضرب در 100 بکنید، ضرب در 20 بکنید، ضرب در 30 بکنید. خیلی عملیات دقیق تری خواهد. مثلا اینجا داره نشون میده که این تابش امواج مایکروویو باعث میشه که 1 درجه سانتیگراد حرارت مغز بیشتر میشه و همین 1 درجه کافیه برای اینکه اون شخصی که مورد این تابش قرار میگیره حالت تهوع داشته باشه و از کار بیفته، قش کنه بیفته رو زمین. و این یک تکنولوژی خیلی پیشرفته است. میخوام بگم که اون چیزی که قراره در ایران اتفاق بیفته خیلی وسیع‌تر هست، نه فقط در یک شهر، در چندین شهر اتفاق میفته و هیچ بعید نیستش که خامنه‌ای هم زنده‌گیری بشه. هیچ تعجب نمی‌کنم من، ولی قطعا این اتفاق میفته. یعنی قطعا دونالد ترامپ از جمهوری اسلامی نمیگذره، به هیچ عنوان با جمهوری اسلامی نمیتونه کنار بیاد، چون جمهوری اسلامی تشکیل شده از یک مشت دزد دروغگو بی‌اعتبار و الان جنایتکار هم هستن. یعنی واقعا مثل یک باند مافیایی که تو فیلم ها میبینیم، خیلی بدتر از اونها، کسانی که حتی به بچهای خودشون هم رحم نمیکنن، آدم‌های بسیار کثیف و بی اخلاقی هستن. داریم می‌بینیم دیگه اون داستان باجناق‌بازی و تمام این کسافتکاریایی که فیلماشو خود جمهوری اسلامی داد بیرون، همه اینا نشون میده که جمهوری اسلامی چه جنسی داره. ماجرای سعید طوسی و بقیه داستان‌هایی که شنیدیم راجع به جمهوری اسلامی از همه نظر در پایین‌ترین سطح انسانی قرار دارن. حیف هم میاد بگم حیوانی، چون حیوان‌ها خیلی شریفتر هستن از این موجودات. این موجودات بسیار بسیار موجودات پستی هستن، هیچ چیزی رو رعایت نمی‌کنن، برای همین با اینها نمیشه کار کرد. یعنی اون به اصطلاح آینده‌ای که در خاورمیانه و دنیا در نظر گرفته شده احتیاج داره به یک سری آدم معتبر، احتیاج داره به یک سری آدمی که بشه رو حرفشون حساب کرد و بشه باشون کار کرد، بشه باشون تجارت کرد، بیزنس کرد. با این آدما نمیشه، با این آدمای دزد دروغگو بی اخلاق نمیشه هیچ کاری کرد. برای همین جمهوری اسلامی باید از بین بره. خب مردم ایران هم که گفتن نمیخوان، الان هم که دست به یک جنایت بزرگ زدن. همه اون سند و مدرک ها در دست دونالد ترامپ هست برای اینکه این حکومت رو از ایران پاک بکنه، ولی مطابق رفتار رئیس جمهور قبلی آمریکا رفتار نمیکنه. یعنی رئیس جمهور قبلی
مثلا جورج بوش حمله کرد به عراق، بعد 10 سال ارتش آمریکا اونجا گیر کرد، چون برنامه این بود که ارتش آمریکا همجوری درگیر باشه، سرباز ببرن پیاده بکنن و اینا، و این هزینه تراشی بشه برای آمریکا، در صورتی که دونالد ترامپ نمیخواد همچین اتفاقی بیفته. کاری که دونالد ترامپ در ونزوئلا کرد نشون داد که این آدم کش نیست. این آدم دنبال این نیستش که ارتش آمریکا رو به خطر بندازه، نیروهای آمریکایی رو به خطر بندازه. حتی یه سلاح آمریکایی از بین نرفت توی این حمله و تونستن برن رئیس جمهور ونزوئلا رو زنده بگیرن برگردونن. برای همین خیلی دقیق دارن حساب میکنن، تمام جوانب امر رو دارن میسنجن که اگه جمهوری اسلامی خواست مثلا موشکی بزنه به جایی یا تیری به جایی شلیک بکنه، چطور اونا رو خنثی بکنن. برای همینه که این مقدار داره طول میکشه، ولی قطعاً به نظر من دونالد ترامپ حمله میکنه به جمهوری اسلامی در ایران و جمهوری اسلامی رو از بین میبره. در ضمن یه سری اخبار هم دیدیم راجع به این که مثلا قطر یا عربستان سعودی گفته ما فضای هواییمون رو میبندیم به ارتش آمریکا. واقعا اینا یه جوک هست، بیشتر شبیه یه ژست هست تا اینکه یه چیز عملی باشه. چون خودتون تصور بکنید اگر ارتش آمریکا بخواد از فضای هوایی عربستان استفاده کنه، عربستان میخواد چیکار کنه؟ میخواد مثلا با موشک بزنه هواپیماشونو یا چه کاری از دستش برمیاد؟ یا اساسا آمریکا چه احتیاج داره از فضای هوایی عربستان استفاده کنه وقتی ناوهای هواپیمابرش میتونه به سواحل ایران نزدیک بشه؟ بنابراین نیازی اصلا نیست و این بیشتر حالت یک ژست داره. حتی قطر و امارات هم دیدم که خیلی از دوستان می نویسن که اینها مثلا به نفعشونه که جمهوری اسلامی بمونه. نه، جمهوری اسلامی به نفع هیچ کس نیست موندنش. جمهوری اسلامی تمام این مدت در تمام این 47 سال موی دماغ بوده، هم برای عربستان هم برای امارات متحده. درسته از ناکارآمدی جمهوری اسلامی امارات متحده منتفع شده، خیلی پول در آورده، یا قطر، ولی بودن جمهوری اسلامی در این حالت و با شرایطی که دونالد ترامپ و این داستان پیمان ابراهیم و اینا دارن انجام میدن، بودن جمهوری اسلامی توجیهی نداره. اگر میخوان صلح واقعا برقرار کنن در منطقه خاورمیانه، با جمهوری اسلامی صلح برقرار نمیشه، اینو میدونن همه. بنابراین جمهوری اسلامی باید از بین بره و تصورشو بکنید که وقتی جمهوری اسلامی نباشه چقدر فرصت سرمایه‌گذاری در ایران باز میشه برای سرمایه‌گذاران اماراتی، برای سرمایه‌گذاران قطری، حتی برای سرمایه‌گذاران عربستان چقدر ضرر کرد سر این ماجرای حوثی‌ها، این آشی که جمهوری اسلامی براش پخت و این حوثی‌های یمن رو علم کردن و به جون عربستان انداختن. چقدر هزینه کردن، چقدر این تمام این هواپیمایی که میره بمب میریخت اونجا. خب پول دیگه، اینا پولاییه که داره دود میشه میره هوا. خب این سرمایه‌گذاری که در خود یمن میشد خیلی بیشتر میتونست به نفع همه باشه. و این جمهوری اسلامی که نمیذاره این صلح آرامش برقرار بشه در این منطقه، برای همین جمهوری اسلامی بعد از بین بره. جنگ دونالد ترامپ با جمهوری اسلامی در راستای همون جنگش با دیپ استیت یا دولت سایه است به عقیده من. همون چیزی که به همون دلیلی که رفت توی ونزوئلا و منابع نفتی و ونزوئلا رو از چنگ کمپانیای نفتی که حالا رفته بودن توی چین، یه شرکت چینی مثلا باز کرده بودن، از چنگ اونا در آورد و اون مالیاتی که بعد به آمریکا پرداخت میشد بابت تجارت نفت در این منطقه، بعد برمیگشت به آمریکا. یک سیستمی درست کرده بودن، یک میگم حقوق بازی را انداخته بودن، کمپانیای نفتی این کاری کردن. وگرنه مردم چین از اون نفتی که از ونزوئلا میبردن یا میدزدیدن منتفع نمیشدن. مردم چین همونقدر پول بنزین میدادن که مردم اروپا و مردم کشورهای دیگه دارن میدن، ولی یک سری کمپانی نفتی پول بیشتری در می‌آوردن، چون این نفت ارزان‌تر می‌بردن و مالیاتی هم که بعد به آمریکا پرداخت نمی‌کردن. به اسم مثلا همون کمپانی شوران یا اکسان رفته بودن یک کمپانی چینی توی چین باز کرده بودن و به اسم اون کمپانی چینیه این نفت داشتن می‌بردن اونجا، اومدن یه پولپاشی کردن توی ونزوئلا، هوگو چاوز آوردن سر کار و دقیقاً همین کارو انجام دادن که بلافاصله هوگو چاوز هم رفت صنعت نفت چین رو مثلا ملی اعلام کرد و دو دستی داد دست این چینی‌ها و چینی‌ها اومدن این نفت رو راحت بردن. چینی هم نبودن، همون کمپانی‌های شوران اکسان بودن. منتها این بار اون مالیاتی که بعد به آمریکا پرداخت نمی‌کردن، چون مثلا کمپانی چینی بودن و حالا یه مالیات شاید 1/10 هم به دولت چین پرداخت می‌کردن. دولت چین هم
به یه نفعی خلاصه بهش میرسید، ولی نفع در اون حدی نبود که بخواد مثلا با آمریکا رویارویی کنه، بخواد جلوی آمریکا وایسه که از منافع این کمپانی نفتی ها دفاع بکنه، که این کارم نکرد همونجور که دیدیم. اما در مورد ایران هم همینطوره. جمهوری اسلامی بزرگترین سرمایه همین دیپ استیت هست، همین کمپانی نفتی است، فقط نفت ایران هست. اون هرج و مرج و آشوبی که جمهوری اسلامی در کل این منطقه به وجود آورده، نه تنها باعث شده که نفت این منطقه رو به ارزون ترین قیمت با بدترین شرایط بتونن ببرن از این منطقه بیرون. فقط نفت ایران نیست، نفت عراق هم هست، نفت سوریه هم هست، نفت خیلی از کشورها هست. خود عراق کمتر از ونزوئلا نفت نداره به تنهایی. همه این نفت رو دارن میبرن ارزون با کمترین قیمت، و این پولی که از این نفت حاصل میشه صرف این کشورها نمیشه، باعث بازسازی این کشورها، درست شدن زیرساخت تو این کشورها نمیشه. این کاری که کمپانیای نفتی دارن میکنن. یعنی مثلا شما فرض کنید که کشوری مثل عراق پالایشگاه نداره به اندازه که بتونه بنزین خودش رو تامین بکنه. خب چرا باید اینجوری باشه؟ این میخوام بگم نقشه کمپانیای نفتی چی است. و جنگ دونالد ترامپ با جمهوری اسلامی در همون راستا است، برای اینکه جمهوری ایران رو از چنگ این کمپانی نفتی در بیاره. نه فقط ایران، کل خاورمیانه رو، تمام آشوبی که تو خاورمیانه است به وسیله جمهوری اسلامی است، بهانه‌ش هم اسرائیل هست. خب تا زمانی که جمهوری اسلامی سر کار باشه همچنان این دشمنی با اسرائیل باقی میمونه. بعد جمهوری اسلامی از بین بره و بعد هم اسرائیل هم شکلش عوض خواهد شد دیگه، به شکل کشوری که فقط صاحب یک ارتش قدرتمند بزرگ هست نخواهد بود. یک کشوری میشه که پیشرو خواهد بود در پیشرفت‌های خاورمیانه، در به نفع کل منطقه و خاورمیانه خواهد بود. در صلح و آرامش مردم خاورمیانه میتونن دوباره کنار هم زندگی بکنن. برای همین جمهوری اسلامی باید از بین بره. برای همین من فکر می‌کنم که حتما دونالد ترامپ به جمهوری اسلامی حمله میکنه، یک حمله دقیق، نه مثل حمله‌ای که جورج بوش به عراق کرد یا به افغانستان کرد، نه، یک حمله دقیق و تمام کننده خواهد بود. یک حمله که شاید بیشتر از یک هفته طول نکشه، حد اکثر یک هفته، و تموم شه کار جمهوری اسلامی. شاید هم در همون یکی دو روز انجام شه. برای ونزوئلا 2-3 روز برنامه‌ریزی کرده بودن، ولی خب ظرف یک روز، واقعا ظرف چند ساعت، یک روز هم نشد، ظرف چند ساعت تموم شد، ظرف 4-5 ساعت تموم شد. شاید برنامه‌ریزی طولانی، چون تمام جوانب امر رو میسنجند، برای همه چی حساب کتاب میکنن که اگه این کاری کرد بعد ما چی کار کنیم. و راجع به ایران هم همین هست. این وقتی که تا الان گذشته دارن خیلی دقیق حساب کتاب میکنن که چطور این حمله رو تمام کننده انجام بدن که کار جمهوری اسلامی در همین یک حمله تمام بشه. خیلی هم وسیع و گسترده خواهد بود. گفتم شاید 10-20 برابر 30-40 برابر اون چیزی که در ونزوئلا بوده در ایران انجام میشه. برای همین نگران نباشین. 47مین رئیس جمهور آمریکا 47 سال ظلم و جنایت جمهوری اسلامی رو تمام میکنه. این هم شاید بشه یک شعاری از توش در آورد. و اما راجع به مبارزه به ریتم هستی. ببینید دوستان، من دیروز خودم توی تظاهرات واشنگتن که جلوی کاخ سفید برگزار شد حضور داشتم. دیدم جمعیت زیادی اومدن، خیلی هموطنانمون ایرانیان زیادی در سرمایه که اینجا سرد هست هوا، در این سرما حضور پیدا کردن و شعار میدادن. بالاخره حداقل از صبح که بلند میشن تا بیان تو این تظاهرات برگردن حداقل 7-8 ساعت وقت گذاشتن، و این 7-8 ساعتی که میتونستن برن خیلی کارهای دیگه انجام بدن و وقت گذاشتن اومدن اونجا و بعد در حمایت از مردم ایران، برای اینکه دلشون با دل مردم ایران یکی هست. همه همین خواسته رو دارن که از شر جمهوری اسلامی خلاص بشیم. خب اون چیزی که من دیدم این هستش که ما میتونیم این انرژی رو ببین، من دارم به این انرژی فکر میکنم، این 7-8 ساعت انرژی که صرف شده، این چند هزار ایرانی بتونم بگم ایرانیانی که میان اکثرا آدمای تحصیل کرده و بسیار موفقی هستن، کسانی هستن که ارزش داره، یعنی ساعت کارشون ساعتی $40-50 حداقل ارزش داره. من دارم به این فکر میکنم که این همه انرژی خوب، کسانی که توانا هستن، کارایی خوب دارن، این بعد جور دیگه، بعد یه بهره بیشتری برسونه به مردم ایران، میتونه برسونه.
ما فکرهایی که به ذهنم رسید راجع به این داستان و در ضمن مثلا توی تورنتو حدود 100,000 نفر آدم تو دمای منهای 10 درجه سانتیگراد اومدن همین دیروز. یا توی مثلا مونترال همینطور، توی یوتوبری سوئد، توی استکهلم، توی آلمان، هامبورگ، شهرهای مختلف آلمان همین تظاهرات برگزار شد. توی شهرهای تو فرانسه، پاریس، خیلی از شهرهای اروپایی ایرانیان به میدان اومدن. مثل داستان مهسا امینی هم همینطور بود، ولی خب این دفعه شاید میتونم بگم وسیع‌تر حتی اومدن به میدان و من راستش حیفم میاد از این انرژی که اونجوری که باید، اون نفعی که باید به مردم ایران برسونه رو نمیرسونه. خوبه توجه جهانی جلب میشه، بالاخره توجه افکار عمومی رو خودش جلب میکنه، ولی میتونه خیلی خیلی زورش میتونه بیشتر، یعنی زورش خیلی بیشتر از این حرف هست. بعد ما اینو یه جورایی کانالیزه بکنیم که برسیم به اون هدف، یعنی هممون زودتر به هدفمون که آزادی ایرانه برسیم با هزینه کمتر. حالا به غیر از این که حالا این کشورهای خارجی ما کمک میکنن یا نمیکنن، ما خودمون انرژی کافی رو داریم، این همین نیرو هست، باید استفاده کنیم ازش. یه سری پیشنهاد دارم. یکی این که این شعارها باید تبدیل به پیام بشه. یعنی مثلا فرض کنید مردم توی ایران میان شعار میدن، میگن مرگ بر دیکتاتور، امسال سال خون سید سرنگونه، این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده. اینها رو به فارسی میگن. چرا؟ چون مردمی که اونجا هستن فارسی زبان هستن، میفهمن چی میگن و بعدم حاکمان این زبان رو میفهمن و اعتراض به اون حاکم وقتی میگن تو ایران مرگ بر دیکتاتور، یعنی دارن به خامنه ای میگن، دارن میگن مرگ بر خامنه ای. ولی شما وقتی جلوی کاغذ میگید مرگ بر دیکتاتور به فارسی، معنی نمیده. یا حتی در پاریس یا در شهرهای اروپایی شعار درست خوبه که انعکاس بدیم شعار مردم ایران رو، ولی شعارها باید تبدیل بشه به نظر من به پیام و به زبان اون کشوری که داریم توش تظاهرات میکنیم. اگه در آمریکا هستیم به زبان انگلیسی، اگه در آلمان هستیم به زبان آلمانی، در سوئد هستیم به زبان سوئدی، در آمریکا، کانادا، استرالیا خب به زبان انگلیسی. و این میتونه بعد بیاد روی سری پلاکارد، بعد ما بنرهای بزرگی داشته باشیم که این پیام ها رو، یکی دو تا پیام بعد انتخاب بشه، 3-4 تا پیام های مردم ایران، چیزی که مردم ایران تو خیابون میخوان. یعنی این که مردم ایران میگن این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده، یعنی پهلوی رو انتخاب کردن. خب پس ما باید بگیم به مردم دنیا که این انتخاب مردم ایرانه، مردم ایران کف خیابون، و این رو باید به زبون انگلیسی بگیم، باید به زبون اون کشوری که داریم توش تظاهرات میکنیم باید بگیم که مردم اونجا افکار عمومی بفهمه. یعنی وقتی که مثلا شما تظاهرات میکنی، یه بلندگوی گندم گذاشتی داد میزنی توش سید علی سرنگونه، اون آمریکایی که داره اونجا رد میشه گوشتو میگیره زودتر از این آلودگی صوتی دور بشه. هیچ علاقه پیدا نمیکنی که بفهمی که این جمعیت چی دارن میگن، این همه چند هزار نفر آدم اومدن اینجا جلوی کاغذی چی دارن میگن اینا. این باید بیاد روی سری پلاکارد، یعنی که به زبان انگلیسی باید بشه، باید پیام بدیم، باید روی افکار عمومی دنیا، روی افکار عمومی اون کشوری که داریم توش تظاهرات میکنیم اثر بذاریم. برای همین مهم هست یکی از پیام ها که ما باید بدیم به مردم دنیا و به مردم دنیا اینو بفهمونیم این هستش که نابودی جمهوری اسلامی به نفع دنیای آزاد هست، هم به نفع مردم ایران هست و هم به نفع دنیای آزاد هست، به نفع مردم آمریکا هست، به نفع مردم کانادا، استرالیا، اروپا هست. تمام این کشورها دولت‌هاشون دارن یک هزینه سالانه اضافه از مردمشون میگیرن، یک مالیات اضافه‌ای دارن میگیرن که برن با تروریسم مبارزه بکنن. پایان جمهوری اسلامی یعنی پایان تروریسم. این رو باید به مردم دنیا بفهمونیم که ما منافع مشترک داریم. بشون مردم ایران الان دارن فداکاری میکنن، هم برای خودشون هم برای شما، و این بعد به صورت یک پیام به گوش مردم کشورهای اروپایی و کانادا و استرالیا و آمریکا برسه. بعد مردم آمریکا بفهمن که مردم ایران چه فداکاری دارن میکنن براشون و همراه بشن با مردم ایران، منافع مشترک دارن با مردم ایران، بعد همراه بشن کمک کنن به مردم ایران تا زودتر به این هدف برسیم. نابودی جمهوری اسلامی یعنی مالیات کمتر، یعنی دولتتون بهانه‌ای نداره که مالیات بیشتری از شما بگیره، چون نبرد با تروریسم از بین میره، تمام میشه، به ضرر کمپانی‌های اسلحه‌سازی هست،
ولی به نفع شماست، به نفع شما مردم آمریکاست، به نفع شما مردم کانادا و کل اروپاست. پس کمک کنید تا جمهوری اسلامی از بین بره. برخلاف این چیزی که این حرفا رو تو رسانه‌های آمریکایی نمیزنن، تو رسانه‌های اروپایی کانادایی نمیگن این چیزا رو. بنابراین این وظیفه ماست که این پیام رو به گوششون برسونیم. اینا گفتم میتونه روم پلاکارتا بیاد. ما احتیاج داریم به بنرهای بزرگ و این بنرها رو میتونیم جای مختلفی به نمایش بذاریم. یعنی بعد از این انرژی استفاده بکنیم، از این انرژی چند ساعت وقتی که داریم میذاریم استفاده بکنیم که نفع بیشتری به هموطنمون برسونیم. فقط روش هامون رو باید عوض بکنیم. گفتم به جای اینکه داد بزنیم بگیم مرگ بر دیکتاتور، بعد به انگلیسی یه چیزی بگیم، یا اینکه رو پلاکارتا به زبان انگلیسی باشه، اثرش بیشتره، به مردم ایران بیشتر کمک میکنه این کار. مثلا یکی دیگه از، حالا میگم من برای اینکه چند تا ایده فقط داده باشم دارم چند تا پیشنهاد میکنم که ایده ها رو شما داشته باشین، بعد خودتون میتونید خیلی ایده های بهتری بهش برسین. مثلا همه مردم ایران، تمام ایرانیانی که در خارج از ایران زندگی میکنن میدونن که نایاک یک بال جمهوری اسلامی، مدافع جمهوری اسلامی است. الان هم خیلی فعال شده. خب ما این رو به صورت یک بنر، به صورت یک پلاکارد میتونیم در بیاریم که بگیم آقا نایاک نماینده مردم ایران نیست. خیلی راحت به زبان انگلیسی، که مردم آمریکا بدونن که مردم ایران کجا وایسادن و نظرشون راجع به نایاک چی هست. حالا اگه یه گروهی مدعی هستش که میخواد از حرف مردم ایران رو منعکس بکنه، اگر این پلاکارد رو جلوشو گرفت و منعکس نکرد، خب دیگه خودشون نشون داده که کدوم طرف وایساده. چون برای مردم ایران مسجل هست که نایاک داست. تکلیفشون مردم ایران تکلیفشون با نایاک مشخصه که نایاک چی است. مصاحبه هاشون هست، آدماشون تو این رسانه ها دیدیم که چقدر از جمهوری اسلامی دفاع کردن. چیزی نیستش که پنهان بشه برای کسی. به بهانه‌های مختلف از، یعنی خونشوری کردن برای جمهوری اسلامی، دیگه اومدن توجیه کردن رفتار کثیف جمهوری اسلامی در تمام این سالها. خب این رو باید اکسپوزشون بکنیم، باید بگیم که اینها نماینده ایران نیستن، نماینده مردم ایران نیستن. این چند هزار نفری که در مثلا 100,000 نفر توی تورنتو اومدن بیرون، گفتم 7-8 ساعت وقت گذاشتن، میشه 700-800 هزار ساعت کار. من مطمئنم که این 100,000 نفر حداقل 30-40 هزار نفرشون حاضرن روزی 1 ساعت وقت بذارن برای ایران. پیشنهادم به شمایی که دارین این برنامه رو میبینین این هستش که با دوستانتون، با نزدیکانتون، نمیخواد منتظر باشین یک کسی به شما بگه چی کار کنین، خودتون با دوستانتون، 4-5 تا دوستان نزدیکتون یک اتاق فکر تشکیل بدین، بشینین با هم حرف بزنین، 1 ساعت وقت بذارین حرف بزنین، ایده هاتون رو بریزین رو میز و با یک ایده به یک نتیجه، به یک جنبندی برسین، به یک ایده برسین و بعد این رو در قالب یه سری تراکه، در قالب یه سری از این چیزایی که درست میکنن، از این پلاکارت، مثل تبلیغات یک صفحه مقوای کوچولو، ولی نمیدونم اسم دقیقش به انگلیسی چی میشه، این رو میتونید پخش کنید، بیارین تو همین تظاهرات. بهترین جا هست برای یارگیری. یعنی اینکه شما 5 تایی به جای اینکه 5 نفری برین مثلا این کار رو انجام بدین، شاید 10 نفر دیگه هم همراه شدن با شما که این کار رو با هم دیگه انجام بدین. مثلا چه کارهایی؟ مثلا میشه همزمان، این همزمانیش خیلی مهمه، همزمان به تمام سیاستمداران یا 10 تا مثلا سناتور یا نماینده آمریکایی یا کانادایی رو انتخاب بکنید، همزمان بهشون ایمیل بدید. 10 نفر، 10 تا آدم، 100 تا آدم، 50 تا آدم مختلف از جای مختلف به این ایمیل بدن و بگن که مثلا نایاک نماینده ما نیست، یا جمهوری اسلامی 12,000 نفر رو کشته، شما چیکار میکنین برای مردم ایران؟ یا اینکه نابودی جمهوری اسلامی، یا این نابودی، حالا میگم خودتون اینا یه ایده است، مثل هینت برای اینکه خودتون حتما میتونید به یک متنای خیلی قشنگتر و دقیقتر، فقط باید کوتاه باشه، کوتاهیش مهمه، برسیم به یه سری متنای کوتاه‌تر و تاثیرگذارتر که به اون نماینده‌های مجلس، سیاستمداران تاثیرگذار بفرستیم. یا بریم سراغ سلبریتی، همین سلبریتیایی که سر جریان فلسطین فعال بودن، بریم سراغشون، بریم میگه آقا چرا راجع به این 12,000 نفر آدمی که تو ایران، 20,000 نفر آدمی که تو ایران ظرف 2-3 روز کشته شده حرفی نمیزنیم؟ ولی همزمان
نه اینکه یه نفر دو نفر برن بهشون میگن، 100 نفر باید برن بهشون. گفتم اینجا میشه یارگیری کرد، میشه اون اون فکر بکره رو تو اتاق فکر خودتون باید درست بکنین، بعد بیاین به عنوان یک ایده مطرح بکنین. تو همین تظاهرات بهترین فرصت هست روی صفحه توضیح بدین که ما میخوایم همچین کاری بکنیم، این ایمیلمونه، این صفحه توییترمونه، این صفحه تلگراممونه، بیاین به ما بپیوندیم، با هم دیگه این کار رو انجام بدیم. کار میخوایم انجام بدیم، میخوایم این کارها رو انجام بدیم. بعد خواهید دید که چقدر هموطنان دیگه بهتون میپیوندن و اینجوری ما میتونیم کمک کنیم به مردم ایران و به خودمون که زودتر ایرانمون رو پس بگیریم، به هدفمون برسیم. یه پیشنهاد دیگه مثلا این هستش که میشه یه سری بنرهایی درست کرد روی این اتوبان‌های شلوغی هستن در لس آنجلس، هم در همین واشنگتن. مثلا یه اتوبانی که در واشنگتن هست، اتوبان 66 هست که مستقیم میره توی شهر واشنگتن. بیشتر کسانی که در دولت آمریکا کار میکنن صبح دارن از همین زیر این یا الان پل هست روش، از زیر این پلا دارن رد میشن. خب میشه این بنرها رو آویزون که من دیدم مثلا برای اوکراین یا الان این کار رو میکردم، برای خیلی از اتفاقات دیگه سر همین داستان بلک لایوز ماتر و اینا این کار رو زیاد دیدیم که این کار انجام میدادن. خب ما میتونیم برای ایران این کار انجام بدیم با پرچم شیر خورشید نشانمون، با همین شعارها، با همین پیام‌ها روی بنرها چاپ بکنیم و اینا رو پخش بکنیم توی این روی این اتوبان‌ها. توی لس آنجلس هم هایوی زیادی، اتوبان‌های زیادی هستش که میشه، یعنی الان پل‌های مختلف در روش میشه روی اون پل‌ها این بنرها رو آویزون کرد که مردمی که دارن رد میشن صبح میرن سر کار اینو ببینن. ما بعد اینجوری رو افکار عمومی اثر بذاریم. اینم باز یه ایده دیگه است. گفتم خودتون میتونین بشینید تو اون اتاق فکرایی که تشکیل میدین، به خیلی ایده‌های بیشتری میرسید. فقط لازم نیست که حتما توی سوشال میدیا، توی شبکه‌های اجتماعی یا توی اینترنت بشه. میتونه خیلی یعنی بزرگتر از این باکس، بزرگتر از این جعبه فکر کنین. خودتون به ایده های بیشتری میرسین. هر چقدر ایده ها بیشتر باشه به ریتم هستی نزدیکتر شدین. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه. تا ایده بعد بدرود.